بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته مسائلی پیرامون تشکیل خانواده و مسائل مهمی مرتبط به ازدواج ارائه شد. عرض شد بر این که یک جامعه بزرگ از همان خانواده تشکیل می گردد و یک خانواده از در واقع ازدواج یک مرد و یک زنی صورت می گیرد. در نشست‌های گذشته پیرامون تشکیل خانواده مباحثی به اتفاق یکدیگر مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد و عنوان شد که یکی از رکیزه های مهمی که در این ازدواج و یا در تشکیل خانواده صورت میگیرد این است که با استناد به آیه کریمه قرآن کریم مسئله لتسکنوا الیها، اون سکن و اون آرامش روحی روانی و مودتا و رحمتا که در آیه هم به اون اشاره شده، پس اینجاست که همان قضیه مودت و رحمت هم در این ازدواج حاصل می شود. یعنی با ازدواجی که صورت می گیرد، چنان که این ازدواج از روی اختیار و انتخاب صحیحی باشد، ازدواج مبارکی خواهد شد و این خانواده زندگی خوشبختی خواهند داشت و این مودتی که الله واحد عزوجل به اون اشاره می فرمایند و این رحمتی که الله واحد عزوجل به اون اشاره می فرمایند و اون سکنی که لتسکنوا الیها به اون اشاره می فرمایند در این ازدواج صورت می گیرد و حاصل می شود. پس در نتیجه فراهم شدن این خصال زیبا اینجاست که در نهایت آرامشی بر این خانواده حکم فرما خواهد بود. و اشاره داشتیم بر این که یکی از مسائل مهمی که در تشکیل خانواده عنوان شده است در دین مبین اسلام این است که حق انتخاب و اختیار به قشر زنان داده شده است، به همان گونه که این انتخاب و این اختیار در اختیار قشر مردان قرار دادند. چنین نیست که یک ولی بتواند در واقع زیر دست خودش از قشر زنان بالاجبار و به اکراه اون را به ازدواج شخصی در بیاورد که اون را نمیخواهد. پس اینجاست که به لحاظ شرعی وظیفه ولی بسیار سنگین می باشد، بر این که رضایت زیر دست خودش در نظر بگیرد، رعایت کند، نه اینکه در واقع از روی هوا و هوس خودش و از روی در واقع در اون چیزی که خودش تشخیص میدهد یک همسری برای زیر دست خودش، همسر آینده زیر دست خودش انتخاب کند بدون اطلاع و آگاهی همان دختر و یا زن. پس دین مبین اسلام در این زمینه حقوقی قائل شده برای قشر زنان، برای اینکه بایستی که چه رعایت شود. در دو نشست گذشته مسائل مهمی پیرامون این مسائل عنوان شد، پیرامون این حقوق زنان عنوان شد. در این نشست دو سه روایتی هم که از جانب رسول الله علیه الصلاة والسلام عنوان شده است به اتفاق یکدیگر قرائت کنیم تا اینکه متوجه شویم که دین مبین اسلام به امر ازدواج، به امر تشکیل خانواده اهمیت زیادی داده است. رسول الله علیه الصلاة والسلام در یک روایتی چقدر زیبا و جالب و شیوا می‌فرمایند: لا تنکح الایم حتی تستأمر. این روایت اشاره به این است که
زیردستان خودتان با زیردستان خودتان در مورد ازدواج مشورت کنید. حتی تستأمر یعنی حتی تستشار. و بعد میفرماید ولا تنکح البکر حتی تستأذن. پس اینجاست که به طور عموم اون چیزی که در این روایت مشاهده می شود این است که یک ولی نسبت به زیردستان خودش از قشر زنان، چه دختر باشد و یا چه زن، زمانی که قضیه مرتبط به ازدواج باشد، اینجاست که بایستی که با اون زیردست خودش مشورتی کرد. واقعا بایستی با او مشورت کرد که آیا با این ازدواج راضی هست و یا نه. پس اینجاست که یک ولی میتواند نقش همان پدری بازی کند و اینجاست که همان نقشی که در راهنمایی و ارشاد بایستی باشد، نه در به صورت اجبار و اکراه باشد. پس اینجاست که یک ولی بیاید و همان دختر خودش، حال دختر باشد و یا زن باشد، اون راهنمایی کند، ارشاد کند، با او مشورت کند تا در نهایت این ازدواج صورت بگیرد. لا تنكح الأيم حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن قالوا یا رسول الله وكيف إذنها. اینجاست که توجه بفرمایید که دین مبین اسلام دین بسیار بزرگی است، دین عظیمی است، دین رحمت است. این فرمایش نبوی علیه السلام اینجاست که یک امر مهمی برای ما میرساند، یک قاعده مهمی به ما میدهد، برای اینکه شرم و حیا در قشر زنان به عنوان یک صفتی از صفات اونها می باشد، در وجود اونها عجین شده است. توجه فرمایید، شاگردان پیامبر علیه السلام سوالی مطرح کردند: یا رسول الله، زمانی که یک پدری با دختر خودش در مورد ازدواج مشورت کند و یا اینکه پیشنهاد ازدواج به او بدهد، اینجاست که بنا به فرمایشت یا رسول الله این است که با او مشورت کنیم و در نهایت او اجازه بدهد. حال اجازه او به چی صورت می باشد؟ یعنی آیا این که لازم است که در واقع این را بر زبان جاری کند و یا غیره؟ اینجاست که پیامبر میفرمایند و در سوال چنین می آید که و کیف اذنها قال، یعنی پیامبر علیه الصلاة والسلام فرمایش دادن ان تسکت، ان تسکت. اینجاست که زمانی که یک پدر از همان زیر دست خودش در واقع پیشنهاد ازدواج به او بدهد که خواستگاری برای تو آمده و الی آخره، اینجاست که این دختر علامت موافقت او این است که سکوت اختیار کند. پس اختیار سکوت یا همان ساکت ماندن اینجاست که به معنای این که این دختر راضی است. توجه بفرمایید، این راهنمای پیامبر علیه السلام و این دین مبین اسلام در واقع همان شرم و حیای چه دختران چه در نظر گرفته است و این فرمایش نبوی علیه السلام و این راهنمایی و ارشاد پیامبر علیه السلام، این که در واقع بیایند و قضیه ازدواج مشکافی بشه با تمام جزئیاتش، پیامبر علیه السلام در مورد اون فرمایشی بگویند، این حق است، این حقوق است و این عین همان حقوق زنان در اسلام باشند. روایت دیگری داریم: ان جاریة بکرا اتت النبی صلی الله علیه وسلم فذكرت له ان اباها زوجها وهي كارهة فخيرها النبي صلی الله علیه وسلم. توجه بفرمایید، دختری خدمت رسول الله علیه السلام مشرف می شود. ان جاریة بکرا اتت النبی صلی الله علیه وسلم، دختری خدمت پیامبر علیه السلام مشرف می شود و اونجاست که داستان و ماجرای خودش برای پیامبر علیه السلام بازگو می کند.
الان این دختر احساس میکند که در حقش ظلم و ستم شده است. در حقش این است که در واقع پدرش او را بر یک امری اجبار کرده که اون را نمیخواهد، پسندش نیست. فذكرت له ان اباها زوجها وهي كارهه. این دختر خدمت پیامبر علیه السلام که مشرف شد عنوان کرد: یا رسول الله، در واقع پدرم مرا به اجبار و اکراه و برخلاف میل و رغبت و اراده خودم به ازدواج کسی درآورد. توجه فرمایید، الان یک دختر آمده نزد رسول الله علیه السلام و شاکی می باشد از اون تصمیم گیری پدرش، ناراض است. الان ببینیم که رسول الله علیه السلام چی میفرمایند. آیا پیامبر علیه السلام نسبت به این دختر در واقع خشمگین شدند و گفت و فرمایش دادند که نه، حق نداری، حال که پدرت یک تصمیمی گرفته است باعثی تابع اون باشی؟ چنین نیست. پیامبر علیه السلام فخیرها، او را مختار دونست، اختیار دست او قرار داد. و یعنی این که فرمایش نبوی علیه السلام فخیرها النبی صلی الله علیه و سلم، ای دختر تو اختیار داری که با این ازدواج الان در واقع موافقت کنی و یا این که با این ازدواج موافقت نداشته باشی. اختیار، انتخاب الان در دست این دختر قرار داده شده. خب الان این به عنوان یک حقی از حقوق زنان در اسلام می باشد. یعنی به همان گونه که یک پسر و یک مرد این حق انتخاب و اختیار دارد و در واقع یک سری صفات و خصوصیاتی دنبال می کند که در یک دختر و یک در زنی بایستی فراهم باشد که با او ازدواج کند، به همان صورت هم دین مبین اسلام این حق هم به این دختر داده است که همان ملاک ها و همان معیارها و همان صفات و خصایص بایستی در واقع میتواند در نظر بگیرد و بایستی رعایت شود. پس اینجاست که این حق تنها به قشر مردان داده نشده است، بلکه این حق مشروعی است که به قشر مرد و به قشر زنان داده شده است. و باز هم در این مورد روایتی داریم که وروي أن رجلا زوج ابنة له وهي كارهة فأتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت إن أبي زوجني رجلا وأنا كارهة وقد خطبني ابن عم لي فقال لا نكاح لي انكحي من شئتي. و باز هم روایتی داریم که عن خنساء بنت خدام قالت أنكحني أبي وأنا كارهة وأنا بكر فشكوت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تنكحها وهي كارهة. توجه فرمایید که مجموع این روایت ها یک پیغام مهمی برای ما میرسانند و اون این است که دین مبین اسلام دینی است پاک، دینی است رحمت، دینی است که در اون حقوق زنان به طور کافی و وافی رعایت شده است. دینی است که در اون حقوق زنان با تمام جزئیاتش رعایت شده است. یک سری حقوقی در قرآن کریم ذکر شدن و یک سری حقوقی هم چه در سنت پاک نبوی ذکر شدند و به تأسی و پیروی از قرآن و سنت از همان عهد نبوی علیه السلام تا عصر حاضر خودمان و تا روز قیامت، تا دنیایی هست، بزرگان دین اهل علم بر این موارد چه تأکید دارند. اما با وجود این همه صفات و خصال زیبا و شیوایی که در اسلام داریم و با توجه به این که این همه در واقع حقوق زنان در دین مبین اسلام رعایت می شوند، اما دشمنان اسلام به هر حال دشمن می باشند.
اینجاست که شبانه روز دنبال این است که در فضاهای مجازی، در رسانه ها و الی آخری دست به قلم می شوند و بر علیه اسلام مواردی به عنوان ایجاد شبهه و برای تشویش اذهان مواردی می نویسند. برای اینکه بله دین اسلام دینی است که در جانب حقوق به حقوق قشر زنان ظلم و ستمی دارد و یا اینکه از حقوق زنان غافل می باشد، حقوق زنان رعایت نمی کنند و الی آخری. اما اینجاست که با اندک مراجعه‌ای و با اندک تحقیقی در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی به این نتیجه می رسیم برخلاف این شبهاتی که القا می شود، برخلاف اون چیزی که در واقع امروز دشمنان اسلام رد و بدل می کنند، تمام حقوق با تمام جزئیات در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی عنوان شده است. اون چیزی که ملاک و معیار در دین مبین اسلام جنسیت نیست. توجه فرمایید، ملاک و معیار در دین مبین اسلام جنسیت نیست که این جنس این انسان چه باشد، مرد باشد و یا زن. خیر، ملاک و معیار ان اکرمکم عند الله یتقاکم. ملاک و معیار تقواست. من عمل صالحا من ذکر و انثی و هو مؤمن فلنحینه حیاة طیبه. پس ملاک و معیار ایمان است و هو مؤمن در آیه قید شده است و در اونجا ان اکرمکم عند الله یتقاکم. پس توجه بفرمایید که ملاک و معیار در دین مبین اسلام بر افضلیت تقواست. حال چه بسا افرادی داریم از قشر زنان افضلیتی دارند نسبت به قشر زنان و چه بسا هم افرادی داریم از قشر زنان که افضلیتی دارند بر قشر مردان و این مسلم است. در تاریخ اسلام نگاه کنیم و در واقع فرهنگ دینی خود به فرهنگ دینی خود مراجعه میکنیم، میبینیم که اونجا به همان گونه که یک مرد راوی میباشد، یک زن هم در اونجا چه راوی میباشد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.